کلمه اف بر مادر پدرت استعمال نکن. اف چی است؟ کلمه بسیار ساده هست، کلمه بسیار نرم است، اما الله میگه اینمی کلمه اف که است در اینمی جه غضب الله بالای تو نازل میشه. تنها کلمه اف استعمال کن. بدا به حال کسی که مادر و پدر خود دشنام میگه، بدا به حال کسی که مادر و پدر خود جمله‌ای را در مقابل از استعمال میکنه که قلب مادر و پدرش بلرزنه. الله سر از تو فرزند لعنت خود نازل میکنه ولو که در سر نماز استاد شده باشه، به خاطر که امر الله را الله میگه که اف نگو و تو دشنام میتی. الله میگه یک کلمه که عادی که در اونجا کم بی‌ادبی نگو، تو بی‌ادبی بسیار بزرگ میکنی و باز میگی من مسلمان هستم.